ویدیوی امروز رو با یه سوال خیلی مهم شروع میکنم. چرا بعضی از آدم‌ها حتی با نیت خیلی خوب به مرور زمان ممکنه تبدیل بشن به یه آدم خطرناک؟ و حتی مهمتر از اون، آیا ما هم ممکنه در معرض خطر تبدیل شدن به یکی از همین آدم‌ها باشیم؟ مثل چیزی که معمولاً همه ما ایرانی‌ها لااقل در سریال‌های ترکی می‌بینیم، خصوصاً سریال‌های ترکی تاریخی. من خودم یادم هست که چند سال پیش سریال ترکی تاریخی رو دنبال می‌کردم، مربوط بود به زمان سلطنت عثمانی‌ها. شخصیت اصلی داستان اسمش کوشم بود، کوشم سلطان. زمانی که برای اولین بار وارد دربار میشه، یعنی اون رو به زور میارن تا یکی از زنان حرمسرا باشه، این شخصیت یک دختر بسیار پاک و معصومه که با همه بدیها و خباثت‌های دربار مقابله میکنه. یعنی همه چیزهایی رو که میبینه رو به عنوان ظلم باهاشون مبارزه میکنه. کودک کشی ها رو به خاطر رسیدن مثلا یک فرد خاص به سلطنت یا زندان انداختن ها رو، و به مرور زمان سالیان سال در این قصر زندگی میکنه تا بعد خودش میشه همسر اصلی پادشاه. و به مرور که سریال جلوتر میره، در نهایت زمانی این سلطان به خودش میاد که در اوج ناباوری میبینه که خودش شده دقیقاً یکی از همون کسانی که در بعد به ورود به دربار باشون مبارزه میکرد. یعنی آدمی که به مرور زمان با نیت خیلی خوب کم کم تبدیل میشه به یک آدم خطرناک. و این یک قضیه‌ای هستش که ما هر روز در زندگی روزمره‌مون باهاش روبرو هستیم، منتها فقط ممکنه اسمش رو ندونیم که دقیقاً چیه. مثل یه بازیگری که شما بارها اون رو توی تلویزیون میبینید و در سریال‌ها یا فیلم‌های مختلف دیدینش، منتها اسم واقعی اون رو نمیدونید. اینم همچین چیزیه. چیزی که آقای کارل یونگ، روانشناس معروف سوئیسی، اسمش رو میذاره تورم روانی. و اگر که بهش آگاه بشیم، قطعاً دیدمون رو نسبت به رفتار خیلی ها در زندگی عوض میکنه. فرض کنید که شما در یک رابطه عاطفی خیلی خوب و معقول با یک نفر هستین، اما یک سری مسائل شخصی برای شما به وجود میاد، از نظر کاری یا خانوادگی، هر چیزی که مرتبط به شخص مقابل عاطفی شما نمیشه و شما به خاطر اینکه یک کمک خودتون رو جمع و جور کنید، احساس میکنید که یه مقدار به تنهایی و آرامش نیاز دارید، به سکوت احتیاج دارید و خیلی صادقانه این حرف رو به طرف مقابلتون، به شریک عاطفیتون میزنید که فلانی، مثلا من احتیاج دارم یه کمکی با خودم تنها باشم. بعد میایید و در کمال ناباوری یه دفعه مورد حمله طرف مقابل قرار میگیرید که شما رو متهم میکنه به بی‌عاطفه بودن، که شما رو متهم میکنه به خیانت، به اینکه اصلا به من توجه نداری و حتما یک کاسه زیر نیم کاسه هستش که تو داری من رو کنار میذاری، در صورتی که واقعا شما میدونید که هیچ کدوم از این چیزها حقیقت نداره. ولی اون شخص چه اتفاقی براش افتاده؟ ترس‌ها، نگرانی‌ها و حتی خشم سرکوب شده خودش رو یک دفعه میاد و همه رو به شما نسبت میده، به سمت شما نشونه میره و در شما اونها رو پیدا میکنه. یعنی یک سری عواطف پنهان، یک سری مسائل ناخوشایند که در ضمیر ناخودآگاه خودش در پایین ترین قسمت اونها رو دفن کرده بوده، اما با یک جرقه ذهنش به خاطر اینکه از شر این افکار منفی خلاص بشه، میاد و از یک حقه روانی استفاده میکنه که همونجور که تو ویدیو قبل گفتم اسمش از فرافکنی، و همه اونها رو به شما نسبت میده. آقای یونگ معتقد هستش که قسمت خطرناک این ماجرا اینجا هستش که شخصی که میاد و دچار تورم روانی میشه و به شما حمله ور میشه از نظر لفظی و عاطفی و یک سری چیزها رو به شما نسبت میده، بود خیلی خطرناک این آدم اینه که
متاسفانه فکر میکنه که داره حقیقت محض رو میگه. یعنی خیلی از این آدم ها واقعا نیت بدی ندارن، اما در عمق وجودشون باور دارن به اون چیزی که دارن میگن که حقیقته و فکر میکنن که واقعا در طرف مقابلشون یک مشکلی وجود داره. یعنی مشکل در اون فرد مقابله و اینو باور دارن در عمق وجود خودشون. نه اینکه قصد بدی یا بدجنسی واقعا داشته باشن. چیزی رو که در ضمیر ناخودآگاهشون باور دارن به عنوان حقیقت میان و شروع میکنن به گفتن و این هستش که جنبه خیلی خطرناک تورم روانیه. مثلا شما فکر کنید که دارید با یک آدمی صحبت میکنید که خیلی آدم متواضعیه، آدم خیلی مهربانیه، همیشه لبخند به لب داره و هیچ وقت مثلا رفتار بدی نسبت به شما نداشته. اما زمانی پیش میاد که شما یک نظر مخالف با نظر اون شخص ارائه میکنید و بعد اتفاقی که میفته اینه که اون شخص ناگهان و به صورت غیر قابل باوری خشمگین میشه و شما رو متهم میکنه به اینکه بسیار آدم سیاهی هستید، آدم غیر آپدیتی هستید، شما آدم با افکار کهنه هستید و هر آن چیزی رو که دیگه در فکرشه میاد و به شما نسبت میده زمانی که شما یک نظر مخالف به اون ارائه کردید. کسی که همیشه تا قبل از اون نسبت به شما متواضع و مهربان بوده. و این قضیه برای من نه خیلی دور، همین چند وقت قبل اتفاق افتاد. یعنی تجربه شخصی خودم در زندگیه. ویدیوهایی که داخل این کانال قرار داده میشه منشأ اصلی اونها همونطور که گفتم به خاطر تجربیات واقعی من در زندگی هستن که بعد من دوست دارم تجربیاتم رو با بقیه به اشتراک بگذارم. من یک دوستی داشتم، یک خانومی که کمتر از 1 سال بود با ایشون دوست شده بودم و بنابر شرایط که هر دوتامون یک سری شرایط مشابه با هم رو داشتیم، بچه کوچیک داشتیم و همسرمون مثلا در یک جا شاغل بودن، من با ایشون دوست شدم. و در طول 1 سالی که کمتر از 1 سالی که با هم دوست بودیم خیلی نقاط مشترکی در هم دیگه پیدا کردیم و هر زمان که در کنار هم قرار می گرفتیم در هر جایی 99% مواقع راجع به اشتراکاتمون با هم صحبت می‌کردیم. یعنی ایشون یه چیزی میگفت، من میگفتم چقدر شبیه مثلا فلان قضیه من، یا من میگفتم ایشون میگفت منم همینطور هستم و هیچ اتفاق بدی بین ما واقعا نیفتاده بود در طول اون 1 سال و همیشه ما راجع به این صحبت می‌کردیم که ما چقدر به هم شبیهیم. تا اینکه یک روز که نه خیلی دور از امروز، چند وقت گذشته، من و ایشون داشتیم با هم صحبت میکردیم راجع به یه قضیه‌ای و برای اولین بار پیش اومد که من نظری مخالف با نظر ایشون داشتم. یعنی نظر من در مورد یک موضوعی که داشتیم با هم صحبت میکردیم متفاوت بود با نظر ایشون و اونجا من احساس کردم که دوستم چقدر آشفته شده و چقدر خشمگین به نظر میرسه، ولی من بازم گفتم نه، شاید تصور من اینطوری، در صورتی که متوجه شدم که ایشون چقدر داشت با خشم و ناراحتی صحبت میکرد، چیزی که تا اون روز ازش ندیده بودم. زمانی که ما داشتیم صحبت میکردیم یک شخص سومی هم اونجا حضور داشت و دیگه در اواسط بحث من دیرم شده بود و باید میرفتم و خداحافظی کردم و از جمع جدا شدم. چند وقت بعد گذشت و من اون نفر سوم رو جای دیدم که ایشون همی که دوستان خیلی صمیمیتر من بودن. یعنی قبل از اینکه با ایشون دوست بشم ایشون سالها دوست من بود و تقریبا میشه گفت ما صمیمی هستیم با هم دیگه. ایشون رسید و نه از روی اینکه بخواد حرف حالا جابجا کنه، ولی به من یه چیزهایی گفتش که گفت فلانی مثلا تو که رفتی این دوستت خیلی حرفای عجیبی پشتت زد. من تعجب کردم، آخه فکر کردم خیلی با هم شما هم دوست شدین. توقع نداشتم که مثلا یه سری چیزها رو ازش بشنوم پشتت. من تعجب کردم. گفتای این دوستم خیلی من رو به فکر فرو برد، چون که من هم واقعا توقعش رو نداشتم. یک چند روز گذشت، من سعی کردم که یه خورده واقع بینانه با قضیه برخورد کنم و آرام بشم و بعد به اون دوستم پیام دادم که فلانی مثلا جریان چی بوده که تو اینا رو گفتی؟ خب اگر سوالی چیزی بود از خودم میپرسیدی. و اینجا بود که انگار من اصلا یک کبریت کشیدم زیر این قضیه. دوستم منفجر شد و شروع کرد با تمام قدرت خشم و ناراحتیش رو سر من خالی کردن که آره تو اینجوری هستی، تو آدمی هستی با افکار قدیمی و کهنه، تو اصلا باید آپدیت بشی، من اصلا نظرتو قبول نداشتم.
این نظر تو به من توهین بود، حتی به مثلا به فلان فامیلم هم که داشتم راجبش صحبت میکردم و قضیهش رو تعریف میکردم، منظورت این بود که حتی به ایشونم تو توهین کنی. و تمام خشم سرکوب شده خودش رو و ناراحتی‌هاش رو و حسادت‌هاش رو من متوجه شدم که در طول 1 سال توی اون روز همه رو به سمت من نشونه رفت. و اونجا بود که تازه فهمیدم که وای، این آدم راجع به هر آن چیزی که توی 1 سال گذشته من باهاش صحبت کرده بودم یا رفتاری کرده بودم با خودش، مثلا با فرزندش، یا هر چیزی که بین ما گذشته بود که من خیلی مخلصانه و صادقانه با دید مثبت بهش نگاه می‌کردم، اون از تمام کوچکترین رفتار من و حرفای من یه چیزی پیدا کرد و به من گفتش که قصد توهین و بی‌ادبی بود و این و این. و من واقعا به شخصه و به چشم خودم دیدم که دوستم که همیشه با من خیلی مهربان و متواضع بود، ولی متاسفانه دچار همین پدیده تورم روانی شده بود. یعنی آدمی که فقط مشکل رو در طرف مقابلش میدید و اون خشم‌های سرکوب شده و تمام چیزهایی رو که در وجود خودش سرکوب کرده بود و حالا در من دیده بود به نحوی، اومد و به سمت من شلیک کرد. چیزی که گفتم در ویدیوی قبلی، اسمش رو آقای یونگ میذاره فرافکنی. یعنی تو مشکلات خودت رو، خشم‌ها، حسادت‌ها و کینه‌های سرکوب شده خودت رو میای و به سمت طرف مقابل که آینه تمام نمای تو شده پرتاب میکنی. و اگر که این پدیده با تورم روانی هم قاطی بشه که دیگه خیلی فاجعه است. یعنی کسی که فکر میکنه که خودش خیلی بهتره و عالی‌تره، خودش رو در لباس معنویت، فضیلت و اخلاق میدونه. و متاسفانه گفتم دیگه، کسی که دچار تورم روانی میشه به این باور میرسه که داره حقیقت محض رو میگه و هدفش فقط نجات بشریته، نجات بقیه است و همینه که قضیه رو خیلی سخت و پیچیده میکنه، چون دیگه در این صورت نه قانون، نه حقیقت و نه اخلاقیات هیچ کدوم جلودارش نیستش. آدمی که دچار تورم روانی میشه به هیچ عنوان دیگه نمیتونه بپذیره که یک انسان معمولیه که خودش هم یک سری نواقصی و مشکلاتی داره. فکر میکنه که مشکل فقط در بقیه است و برای همین خیلی سخت میشه بهشون کمک کرد یا خیلی سخت میشه که اصلا تحت درمان قرار بگیرن. همون ضرب المثل معروف خود ما ایرانی ها، آن کس که نداند و بداند که نداند، به قول معروف یه روزی خر لنگش را به مقصد برساند. اما آن کس که نداند و نداند که نداند، متاسفانه در جهل مرکب ابدالدهر بماند. و دقیقاً جریان شخصی هستش که دچار تورم روانی شده. یعنی نمیدونه که مشکل داره و همینه که قضیه رو سخت میکنه. فکر میکنه معنویت و حقیقت محض و داره تمام تلاشش رو برای نجات بشریت میکنه. آقای یونگ معتقد هستش که کسانی که اون ایگوی خودشون یا همون خود برترشون رو در نقش حقیقت مطلق میبینن و احساس میکنن که اومدن تا همه بشریت رو نجات بدن، دیگه متاسفانه نمیتونن بپذیرن که خودشون هم یک انسان معمولی هستن که ممکنه نواقصی و خطاهایی داشته باشن. و زمانی که شما نظری مخالف با نظر اونها بدین، اونها این نظر مخالف شما رو فقط توهین به خودشون یا یک نظر مخالف نمیبینن، اون رو یک توهین به کل نظام هستی میبینن. همون چیزی که دوست من با من رفتار کرد و حتی راجع به کسانی هم که صحبت کرده بود من بی منظور نظرم رو گفته بودم، میگفت علاوه بر من نظر مخالف تو توهین به تمام این افراده. پس اگر شما کسی رو دیدید که احساس کرد که خودش هیچ مشکلی نداره و فقط نقص و خطا در بقیه هست، باید یقین حاصل کنید که این شخص دچار تورم روانی شده متاسفانه. حالا یه بعد خیلی خطرناکتر هم حتی این قضیه داره و اون زمانی هستش که شخصی که دچار تورم روانی شده چون با قطعیت و یقین میاد راجع به چیزهایی که فکر میکنه نظر میده، این برای اون منشأ جذب کلی طرفدار میشه. یعنی انسان‌های معمولی که بالاخره ترس‌هایی دارن، نگرانی‌هایی دارن در وجودشون، وقتی یک نفر رو میبینن که میاد با قطعیت و یقین صحبت میکنه و میگه من حقیقت محض هستم،
همه در دور و اطرافش جمع میشن که میگن تو رهبر باش و من هم پیرو تو، پس هر آن چیزی که تو میگی حتما راسته، چون فکر میکنن این آدم داره با یقین و قطعیت صحبت میکنه. و همین هستش که آقای یوی میگه که بله، همه ما در خطر تورم روانی هستیم. یعنی همه ما ممکنه ناخواسته و ندونسته خودمون در معرض خطر تبدیل شدن به یکی از همین آدم‌های خطرناک باشیم. به خصوص زمانی که کسی میاد و یه خورده آگاهی و دانشش بالاتر میره، یعنی در جستجوی آگاهی و دانش هست، اما به یه جایی میرسه که فکر میکنه دیگه حالا خودش هیچ وقت اشتباه نمیکنه و همه چیز رو میدونه و جواب تمام سوالات در اون جمع شده. از اینجا به بعد دیگه دنبال آگاهی رفتن در اون شخص متوقف میشه. فکر میکنه که دانش مطلق رو داره ارائه میکنه و خودش حقیقت محضه. و اگر که ما میخوایم بفهمیم که آیا واقعا ما هم در مسیر تبدیل شدن به چنین آدم‌هایی هستیم، باید هر از گاهی از خودمون سوال کنیم که آخرین باری که واقعا خودمون بودیم کی بوده؟ آخرین باری که نقصی و خطایی رو در خودمون احساس کردیم کی بوده؟ چون اگر شما به این فکر کنید که آره خیلی گذشته از آخرین باری که من خطایی رو مرتکب شدم و من مدت هاست که دیگه هیچ خطایی رو مرتکب نشدم و نقصی ندارم، این سوال به شما کمک میکنه که بفهمید در خطر تبدیل شدن به یکی از همین آدم ها هستید. در خطر گرفتار شدن به تورم روانی هستید. آقای یونگ معتقد هستش که انسان ها باید با ترس ها و کمبودها و نقص های درونشون روبرو بشن، به جای اینکه اونها رو انکار کنن یا به صورت فرافکنی به گردن کس دیگه‌ای بندازن. چون که خود واقعی انسان بودن خیلی بهتر از اینی که بخوای همیشه بدون نقص و خیلی خوب دیده بشی. و این هم همون چیزیه که راجبش اولی ویدیو صحبت کردیم، خطر آدم‌های خیلی خوب. یعنی کسانی که دیگه بیش از حد خوبن و همیشه مطابق هستن با انتظارات اجتماعی، تطابق افراطی با انتظارات اجتماعی. انقدر خوبن که دیگه اصلا خود واقعیشون رو فراموش کردن و فکر میکنن فقط باید غرق بشن برای حمایت و طرفداری از بقیه، برای پاسخ دادن به مشکلات اونها و بیشتر از همه در معرض خطر تورم روانی قرار میگیرن. بنابراین زمانی که با کسی روبرو شدید که همونجور که گفتم احساس کرد که هیچ خطایی نداره و خیلی بی‌نقصه و هیچ وقت نمیتونه انتقادی رو از طرف شما یا کس دیگه‌ای بپذیره، یقین حاصل کنید که اون آدم دچار تورم روانی شده. چون انسان واقعی قطعاً اشتباهاتی داره، قطعاً نقص‌هایی داره، قطعاً مشکلاتی داره، ولی کسی که احساس کنه یا بقیه در او احساس کنن که دیگه خیلی کارش درسته، بدونید که یه جایی کارش داره لنگ میزنه و اون زمان هستش که باید از اون شخص فاصله بگیرید. چون شما نمیتونید احساسات هیجانی بقیه را یا تفکرات اونها رو کنترل کنید و چون نمیتونید این رو کنترل کنید تا زمانی که خود یک شخص نخواد تغییر کنه، شما نمیتونید برای تغییر در اون کمک کننده باشید. و اگر به بودن در کنار چنین آدم‌هایی ادامه بدید، قطعاً خطر ابتلا شدن شما هم به یکی از همین آدم‌ها خیلی بیشتر هست. همون چیزی که در سریال کشم سلطان برای کشم سلطان اتفاق افتاد.